عرض سلام و ادب به احترام خدمت دوستان عزیز، با ادامه دوره امنیت اطلاعات در خدمتتون هستیم. این جلسه میخواهم در مورد بحث مبناها و تبدیل مبناها و نحوی اینکه چطوری در ویژوال استودیو بتونیم حافظه رو ببینیم، مموری رو ببینیم و روی بحث پوینترها اینا تا جایی که بتونیم کار خواهیم کرد و ادامهش هم در جلسات بعدی در خدمتتون هستیم. ببینید، اونایی که با ما خب دوره نتورک رو خوندن میتونن از قسمت آپارات، من یک جلسه کامل توی دوره، اگه به آپارات من برید تو ویدیوهای لیست پخش در دوره تکنیسیان شبکه، یک جلسه کامل من روی مبناها به صورت کامل جمع تفریق زربینای مبناها کاملا توضیح دادم. اما به صورت خلاصه برای اینکه پیش زمینه ذهنی روی شما دوستان ایجاد بشه، من بحث مبناها رو شروع میکنم، بعد دوباره میام چیکار میکنم، بعد میرسیم به قسمت های جدید. نگاه کنید، ما اگر یادتون باشه میگفتیم مثلا اگر عدد، به فرض برمثال به ما بگن یک عددی رو از مبنای 10، وقتی نمی نویسیم قرارداد هستش که ما مبنای 10 رو ننویسیم. وقتی ما عدد 4 رو می نویسیم، یعنی همین عدد 4 هستش. مبنای 10 در محاسبات ریاضی، چون ریاضیات ما 10 انگشتیه یا دهیه، ما مبنای 10 رو نمی نویسیم. اگر یادتون باشه میگفتیم اگر بخوایم از مبنای 10 ببریم به مبنای 2، روشمون چی هستش؟ روشمون تقسیم های متواری هستش. اینا یه سری اشاره کنم بهشون که اون ذهنتون تقسیم های متواری هستش. یعنی چی؟ اگر شما 4 رو بخواید از مبنای 10 ببرید به مبنای 2، میگیم آقا 4 تقسیم بر 2 میشه 2 مرتبه 2 میشه 2 باقی ماند 4، خب باقی مانده میشه چقدر؟ 0. و همینطور دوباره میگیم 2 تقسیم بر 2، ببخشید 2 میگیم 2 دو دوتا 2 و نتیجه میشه چقدر؟ 0. اول 1 میشد، 1 ببخشید، این میشد 1 دوتا دوتا و نتیجه میشد چی؟ 0. گفتیم که موقعی هم که می نویسید از این ور به این ور می نویسید، یعنی دقیقا اگر بخوایم مبناها رو بنویسیم ما به این شکل می نویسیم، یعنی موقعی نوشتن به این شکل نوشته میشه. مثلا نوشته میشه 1 0 0. این شد مبنای 10 به 2 بسیه تقسیم های مدواری. برعکس این، اگر به شما یه عددی بدم بگن آقا مثلا 1 0 0، بگن 1 0 0 رو از مبنای 2 ببرید به مبنای چی؟ 10. یعنی به شما بگن از مبنای 2 اینو ببرید به مبنای 10. گفتیم توانهای متواری چیکار میکردیم؟ میگفتیم 0 ضرب در 2 به توان 1 به اضافه 0 ضرب در 2 به توان بخش 2 به توان اول 0 به اضافه 0 ضرب 2 به توان 1 و در نتیجه 1 ضرب در 2 به توان 2. بودیم هر کدوم از اینها یه جایگشتی دارن، 1 ضرب در 2 به توان 2. ببینید 2 این میشه 2 به توان، اگه بخوام اینجا بنویسیم با این مداد بنویسم، این میشه این جایگاه این خونه، میشد 2 به توان 0، جایگاه این خونه میشد 2 به توان 1 و جایگاه این خونه میشد 2 به توان 2 و به همیشه. خب اینا نتیجهش میشد چقدر؟ اگر یادتون باشه نتیجهش میشه همین 4 خودمون. بس مبنای 10 به 2 تقسیم های متواریه، مبنای 2 به 10 توان های، هر عددی رو بدن به این روش میتونیم با تقسیم ها و روش های متواری بریم جور. خب اگر یادتون باشه پیش بریم، بعد در بحث بعدی اگر یادتون باشه یه جدولی داشتیم، ما یه جدولی داریم به این شکل که تو این جدول مبنای دسیمال بود، دک یا مبنای چند بود؟ دهی. بعد گفتیم یه مبنای چی داشتیم؟ باینری داشتیم. بعد یه مبنای باینری، مبنای چی داشتیم؟ هرز داشتیم. و یه مبنای چی هم داشتیم؟ مبنای هشتی یا مبنای اکتار هم داشتیم که میتونیم اونا رو به رنگ روش به هم چیکار کنیم؟ اکت، یا همون چی میگفتن؟ اکتار. به من اینا رو مینویسم، میگفتیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
دوازده، سیزده، چهارده و پونزده اینا بودن. خب صفر، یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه، ده، یازده، دوازده، سیزده و چهارده و پونزده. خب این هست، میگفتیم مبنای دهیه. بعد میخواستیم این مبنای باینریش رو بنویسیم، درسته؟ میگفتیم خب صفر میشد همون چی؟ صفر. یک میشد به گوه خودمون یک، دو میشد یک صفر، سه میشد یک یک، چهار میشد یک دو صفر، پنج میشد یک صفر یک، شیش میشد یک یک صفر، هفت میشد سه تا یک، هشت میشد یک سه تا صفر، یک صفر صفر یک، یک صفر یک صفر، یازده میشد یک صفر یک یک، دوازده میشد یک یک صفر صفر، و سیزده یک صفر یک یک، و چهارده میشد این، و پونزده میشد سه تا. اینو چطور حساب میکردیم؟ یه روشی به شما یاد دادم، گفتم اینجا سه تاش به این شکل شکل بکشید واسه خودتون اینا رو، روش ذهنی که بخواید اینا در بیارید. این میشد یک، این میشد دو، این میشد چهار، و این میشد هشت. الان مثلا عدد دوازده رو من میخواستم در بیارم، نگاه کنیم، گفتیم دوازده مجموعه چی میشه؟ هشت و چهار، پس میشه یک یک صفر، مثلا صفر. یا میخواستیم مثلا پونزده رو در بیارم، پونزده میشه جمع هشت چهار دو یک، میشد یک مثلا یک یک. به این روش میتونید همه شما محاسبه کنید به راحتی. مثلا ده رو میخواستید، ده میشد هشت دو دو، نگاه کنید ده شده یک صفر یک صفر. مثلا یازده رو میخواستید میشد هشت چهار یک، میشد یک صفر، ببینید یک یک. به این شکل میتونید همه مبنای باینری رو با سرعت زیادی به هم دیگه چی تبدیل کنید. و هم میگفتیم خب در مبنای هکس چی میشدن؟ من مبنای هکس هم اینجا بنویسم. میگفتیم صفر، یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه. میگفته آ ده میشه آ ب س د ای و اف. مبنای اکتار هم میگفتیم چی میشه؟ صفر، یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت میشه چی؟ یک صفر، یک یک، یک دو، یک سه، یک چهار، یک پنج، یک شیش و یک هفت. نه میشه چی؟ مبناهای اکتار ما. بعد این یه نکته به شما یاد دادم، گفتم این یادتون باشه، گفتیم آقا با یه بیت چند تا حالت میشه؟ مگر ما یه خونه داشته باشیم؟ ما با یه خونه چند تا حالت داریم؟ دوتا. گفتیم دوتا حالت میشه به وجود آورد با یه بیت، یا صفره یا چیه؟ یکه. اگر ما دوتا بیت داشته باشیم، یعنی ما دوتا از این خونه ها داشته باشیم، خب جایگشت همون چی میشد؟ میشد صفر صفر، صفر یک، یک صفر و یک یک. یعنی چهار تا حالت میشد با دو تا بیت، چهار تا حالت میشد. دو به توان دو، خب میشد چند تا؟ چهار تا. خب الان به من بگی ببینم، برای اینکه من 16 رو بتونم 16 تا حالت رو نشون بدم، 16 حالت رو نشون بدم یا همون مبنای هگز، من به چند تا بیت احتیاج دارم؟ خب من اگه بخوام 16 نشون بدم، به چند تا حالت نیاز دارم؟ به چند تا بیت نیاز دارم؟ آفرین، 4 تا. ببینید ما اگر بخوام 16 حالت رو نشون بدیم، ما نیاز داریم که 4 تا بیت داشته باشیم. 4 تا. ببینید 0. خب چرا؟ ببینید با 16 تا حالت نگاه کنید، میشه همین حالا درست کرد که 0 میشه 0. مثلا ببینید صفر صفر یک صفر. خب بعد میمدیم مثلا صفر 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 به فرض بر مثلا یک، چه فارسی آن فارسیش کردم آباش یک، و همینطوری میرفتیم خب تا میرسیم به حالت چی؟ یک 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 صفر، و در نهایت یک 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 و یک. همین شد چقدر حالت ما؟ 16 تا حالت ما به وجود می اومد. خب یه نکته اینو تو ذهنتون داشته باشید. اما به من بگید ببینم، ما با
یک بایت، با یک بایت. خب گفتیم یک بایت. به 4 تا بیت چی میگفتیم؟ اگه من یک بایت رو نصف کنم چی میشد؟ به هر کدوم از این خونه ها چی میگن؟ به یه دونه از اینه چی میگید؟ ها؟ به یه دونه از اینا که ببین یک بایت 8 بیته دیگه. نگاه کنی یک بایت چنده؟ میگیم یک بایت 8 بیته. به 4 بیت چی میگفتیم؟ هم دوست نه؟ ما به 4 بیت چی میگفتیم؟ سامان عیرزا صدا ما میشنوی؟ ما به 4 بیت یک بایت میگفتیم؟ آفر، نبیر. نگاه کنیم به اینا میگفتیم؟ نبیر. ما با هر نبیر میتونیم یک حرف هگزو نشون بدیم. ببینید نگه نگفتیم میشه نبیر. نگاه کن، مگه نگفتیم هر حرف، هر 4 تا بیت میتونیم یه حرف هگزو نشون بده. ما با یک بایت میتونیم 2 تا حرف هگزو نشون بدیم. یعنی شما وقتی میتونید از صف صف به عبارت خودمون تا اف اف رو با چی نشون بدید؟ ما میتونیم با یک بایت 2 تا حرف هگز رو چیکار کنیم نشون بدیم. یکی اینه. یه قانونی هم داشتیم، میگفتیم اگر بخوایم مثلا عدد باینری رو به هگز ترک، مثلا میگفتیم مثلا ببینید 1 0 1 مثلا، بعد 1 0 مثلا 0 0 1 0، اینو میخواستیم از مبنای 10 ببریم به مبنای 2، یادتون باشه میگفتیم 4 تا 4 تا جدا میکنیم. به فرض مثلا این میشه چی؟ این میشه 2، درسته؟ این عدد چند میشه؟ 1 0 1 0 میشه چند؟ ببینید 1 2 4 8 میشه چند؟ 9. میگیم آقا این توی هگز میشه که معمولا اینا اینطوری نشون میدیم، گفتیم 0x اولش میرسیم 9 2، 0x 9 2، یعنی مبنای هگز رو معمولا با چی نشون میدن؟ با مبنای با هگز و با x نشون میدن. 0x 92 ما میگه که یه عدد هگزه روی مبنای چیه؟ 16. برعکسش رو بخواید تبدیل کنید، 4 تا 4 تا به این تبدیل میکنید. خب الان فکر کنید مثلا یکی به ما اینو داده، میگه این 0x92 به باینری تبدیل کنید. دونه دونه هر کدوم از اینها، اول این چند بایته؟ این کوگان خودش میشه 1 بایت. هر کدوم از اینها یه نبیره، یعنی 4 بیته. یعنی این دویی که اینجا داریم ما میبینیم در حقیقت، یادتون باشه یه دویی که اینجا دارید میبینید، این دو در حقیقت چیه؟ 0 0 1 0. یعنی نوحی که من اینجا دارم میبینم این 1 0 0 1ه. خب اینو داشته باشه تو ذهنتون. یا به شما میگن آقا گفتم دیگه بس مبنای 16 به 2 4 تا 4 تا، یا برعکس از مبنای 8 به 2 یا 2 به 8 هم 3 تا 3 تا جدا میشه. یه ما بیشتر از مبنای 2 به 16 استفاده میکنه. یه نکته، من به شما بگم مبنای 16 رو به مبنای 10 تبدیل کن، گفتم از هر مبنای به مبنای 2 تقسیم های متواریه، از هر مبنایی به مبنای 10 توان های متواری. اگر میخواید اینو به مبنای 16 ببرید، میگید 2 ضرب در 16 به توان 0 به اضافه 9 ضرب در 16 به توان 1 به توان 1 که میشه چقدر؟ 2 ضرب میشه 2 به اضافه 16 ضرب در 9 چند میشه؟ میگه ما 16 ضرب در 9 میشه 144. خب میگیم 2 به اضافه 144 میشه 146. این عدد میشه چقدر؟ 146. خب خواستم یک مروری مختصر به بحث مبناها کنم. اگر دوستان خیلی با سرعت من رفتم این قسمت رو، اینو اگر دوستان که علاقه دارن تو دوره نتورک فکر کنم یک جلسه 1.5 ساعته رو من روی این بحث مبناها کاملا بهتون توضیح دادم، که اینجا توضیح دادم مثلا عدد به فرض عددهایی که مبنای 2 به توان n میشه، مثلا میشه 1 به تو 1 n تا 0. مثلا اگه 4 میشه 2 به توان 2 میشه 1 2 تا 0. مثلا 256 میشه به فرض بر مثلا 1 8 تا 0 میشه 2 تا میشه 2 به توان چی؟ به فرض 8. یا مثلا میگفتیم 3 میشه 2، اگه فرمولش این بود میگفتیم 2 به توان n
منها یک میشه به تعداد n تا یک، مثلا 3 میشه 4 منها یک، 2 به توان 2 منها یک میشه مثلا 2 تا یک، مثلا 7 میشد 2 به 8 منها یک، 2 به توان 3 منها یک میشد 3 تا یک، یا مثلا 255 میشد 8 تا یک. خب اینا کاملا اونجا تو یک جلسه کاملا مفصل خدمتتون چه توضیح دادم. اونایی که علاقه من باشم بخوام کامل این قسمت رو تسرب پیدا کنم و اینجا من خب اینجا یه بار سعی کردم اینو چیکار کنم، جنبندی کنم که یه مروری به این مفاهیم بشه چون لازمشون دارم. خب بریم بقیهشون، ویدیو نمیخوام زیاد بشه طول ویدیوها، بقیهش رو در ویدیو بعدی بریم.